السلام علیکم بیننده های عزیز ما، سلام میرسانیم به هر یک شما. من امروز آمدیم ما باز و در یکی از آن کوهستانی شهر سمرقند و دهه جان خود و دهه اهالی زمین برای تبریک کردن به خانواده عدس پلمک. البته امروز ما زلفی عمم را تبریک میکنیم از نام 4 شاه پسرشان، از نام 4 کلین دخترکان نازنین، نبیره های شیرین، البته از نام تمام مهمانان و البته از نام شما تبریک میگویم. آن لحظه های خرسندی را پیشکش شما میکنیم. با ما باشید که امروز یک سورپرایز کلان داریم. کنی احساسات چخیل می شود، کنی تاثیرات چخیل می ماند و بها دهید. مانند هر روزه شما ویدیورولیک را تماشا میکنید. البته از شما التماس میکنیم تا ویدیورولیک با شما از کدام روی دنیا، از کجا که ما را میبینید شرح مانید، یعنی که کامنتار کنید. ما دانیم که مخلصان ما چقدر زیاد هستند و از کجا ما را تماشا میکنند. البته هر روزه مانند هر روزه با ما باشید. رفتیم. السلام علیکم مادران مهربان، زنهای زیبایی آهالیک عزیز ما. الهی صحت سلامتیاتون با چشم دررسد و حضور شنیتان استراحت کنیتان، عذر ناراحت کرده باشیم شنیتان. با یک تا عمه عزیز ما یا نام با تکلیف میکنیم. مرحمت عمه جان. السلام علیکم شنیتان. و حضور ششته استراحت کردن. اولا بار از نام عمه جان نازنینم، از نام عدس پلمک به هر یکی شما به این خانواده خوش آمدید میگوییم. مرحمت از ناز و نعمت ها استعمال کرده ما باشد کاری خود را سر کنیم عمه جان مهربان را. با امروزه جشن زادروز با مولود خجستتان صمیمانه تبریک میگوییم. در دل چی آرزوی دارید، چی نیت های دارید عملی گردد. ما قریب 2 سال باز همراهی عدس پلوف در یک جا کار میکنیم. هر بار نیت میکردیم که الان خیلی بنظم جمشیدی با یک کیفیتی اعلا، با یک ایدانه، با یک شکوه بلند برگزار میکنیم. من امروز روزش آمد، من امروز آن لحظه ها آمد که زادروزشان جشن میگیریم. امروز چند ساله شدیم؟ 60. نه عالی. 26 می یا 16 می؟ 26 ساله. بگذار انم خیلی جوانیتان با صحت سلامتیاتان و هیچ وقت چشم نرسد. من 4 پسر 4 شاه ستون دارید. انم خیلی در اطرافتان پروانه شده کردن. ما شما تبریک میکنیم از نام پسرها، از نام کلین پاشاها، از نام دانکش هم مغز شیرین میگوین، نبیره های شیرین تبریک میگویم. هر بار تبریکنامه شهران همراهی خودش تحفه های ارزنده و زیبنده میبیارد. امروز یک ارانه نو را آغاز کردیم. حاضر همراهی خود باز یک تحفه آوردیم. اگر یک کسی که بنظریم اگر تکلیف میکنیم. مرحمت. تحفه های ما برای مادر مهربان. مرحمت. بخرسک زده زادروز مبارک. مبارک باشد. کنی جلالتر بید کنی نزدیکتر. مرحمت. توفه ها مطرح شد می؟
البته این سورپریز بود. قریب یک نیم ساعت یک ساعت باز ما رو انتظار بودن. گفتن که مادرمان را امروز زادروزشان هست. مادر ما برای ما یک خلقت نازنین، جوانیشان را، تمام هستیشان را برای ما بخش کردند، برای ما فدا کردند. یکی از آن مادران خاکسارترین دنیا هستند. تا حال برای فرزندان، برای رونق یافتن، برای یاردم شدن فرزندان خدمت میکنند. رحمت برایشان. دوست می‌داریم هیچ وقت پیر نشوند. همراهی پدرم دولت پیری را بینند، ساق سلامت در سر ما گردند و فقط صحت و سلامتی را برای مادرم می‌خواهیم. البته در حق مادر چقدر سخن گویم کم است. خودش کلمه مادر هستی حیات را افاده می‌کند. مادر که گفتیم زبانمان می‌لرزد. در نزد چشمان یگانم زنی که پر از مهر است تجسم می‌یابد. البته زلفی عمه امروزه زادروزتان مبارک. از نام 4 شاه پسر اصیل برای شما، شخصا برای شما خواستیم قرائت کنیم. تو هستی در شب تاری دلم مهتاب مادر جان، نباشی دل شود یک خلطه زرداب مادر جان. اگرچه زندگی کرده است دل سنگم، ولی به تو دلی سنگم شود از دوری هایت آب مادر جان. سرفرازت کنم در چشم خلقی روی دنیای من، زی تو آموختم فرهنگ و هم آداب مادر جان. دعا کردی سخنور باشم و شعر و غزل گویم، شود با هر دعایت شعر من جذاب مادر جان. شدی 70 ساله تا با 70 دیگر ای کاش نبینم هیچگاه من تو را ناتاب مادر جان. بگذار الان خیلی زیبی، این خیلی بزمهای زیبا باشه. از صف دوستان هیچ وقت کم نشده. زیبی الان خیلی روزهای خرسندی شده. فقط و فقط صحت سلامت گرده. از نام تمام فرزندان، از نام امروزه جگربندان شما را تبریک میگویم. بگذار الان خیلی روزهای خرسندی در این خاندان همیشه هویدا باشد. حاضر یک تا نیت‌های ناز و نیک را میشنویم. کنیم با دو پسر را تکلیف کنید کنید سب در آیان کنید همینجا به خودشان باید مرحبا کنیم نزدیکتر استیم کنیم. روزی خرسندی، روزی زادروز، تمامی هستی حیات را البته مادر به دنیا آورده است. حاضر جلالک سخنها را تبریک سر میکنند. بعد از آن یک تا نیت‌های ناز و نیک را میشنویم و در آخر البته هم دوست هم برادر هم کسب ما از خلق آخر میکنند. مرحبا. السلام علیکم مهمون عزیز، شامتون پدرگوی تبریک میکنیم. صد بگذاریم روزتگی عمر ناز بینه چی نیتوی داره نیتو کمارد. السلام علیکم مهمونان، خوش آمدید امروز درگاه ما با دین رجده دیمبا محمد رحمت دیما سال بدرویم همراه صاف سلامت باشم. وقتمون با در جهان ای دوستان دلسوز فرزند مادر است. نوری دیده تاج سر در نزد فرزند مادر است. هر کی داند گوهری قیمت بهاست، گوهری قیمت بهاست در نزد فرزند مادر است. الهی من بیمم سری همه فرزندشون با هم نیاراشون با صبح سلامت باشن، چی آرزو نیاد داشته باشن همه آرزو نیادشون برسن. تبریک بکنیم باید رحمت سلامت باشن، مبارک باشن. کنید تبریک کنیم کنیم نمیم خوش. در اینجا حاضر زلفی عمه تا آمدن همین سحر از راه دور مسافرت یک مادری مهربان که یک دخترشان را همچون دختر قبول کرده جدا هم تعریف کردن. البته آن در وقت تعریف کردن در چشمانشان اشک حلقه بست. گفتن که در حقیقت سزاوار نام مادری بودند. ندانستگیش یاد دادن، در آغوش گرم مهری خودشان گرفتن
تمامی پستی و بلندی زندگی را آموزاندم. البته اعضامی نگینایتی شما تبریک میکنیم. در اینجا یک تحفه اینش اعضامی فرزندان حتی خرسک میزنیم کتاب قرآن آبی زمزم جایلماز هر اون چیزی که هست برای مادرشان مبارک باشد. اینش اعضامی خداپاشا، اعضامی دیگنایتی از شهر خارجه، از فدراسیون روسیه. شخصا گفتند که نام کلام الله در خاندانشان باشد که در قلبشان پر از نام خداست. بگذار همین خاندان فقط رسوای خرسندی باشد. همچون رمزی تشکر و رحمت برای شما مرحمت قبول کنید. زاد روزتان مبارک باشد. مبارک باشد. البته در سگولی زیبا از نامی نبیرچه هاشان مرحمت آنها جان شما میسپاریم. گلدسته مرحمت. از راه‌های دور هلاک شده آمدن جلالکه همراهی آیله‌شان، همراهی فرزندانشان حاضر یکتا دخترک نازنینشان تبریک میکنند آنها جانشانه. بعد شاگردی ما شبنم بانو همه набере ها تبریک میکنند. مرحمت. Здравствуйте, дорогие гости! Я сейчас хочу поздравить свою бабушку с днем рождения. Дорогая, любимая бабушка, я сейчас хочу вас поздравить с днем рождения. Пожелать вам крепкого, долгих, многих лет. Желаю вам счастья, добрых лет, чтобы никогда не болели, радовали нас со своей улыбкой каждый день и еще очень много лет. Бабушка любимая, ты самая красивая. Пусть твой день рождения поднимет настроение. Жизнью наслаждайся, чаще улыбайся. С днем рождения, милая, пусть всегда счастливая. Ассаламу алейкум, мehmonon va mezmonon aziz. من آنجانم را با روزی مولودی خجسته‌شان از صمیم قلب تبریک و تهنیت ها میگویم. برایشان قبل از همه عمری درازی بی‌خزان، طعم بلند و خوشبختی جاودانه را تمنا دارم. بگذار همیشه زیبای و خندان در کارگاه ما بمانید. به شما تمام خوشی های عالم را تمنا دارم. از درگاه آفریدگار طلب می نمایم که همیشه شما را سعادتمند و نیرومند، طالع بلند و فرحمند در پناهش نگاه دارد. پدر دریا است، مادر آبیان. پدر دنیا است، مادر زیبی آن. پدر کوه است، مادر قله آن. پدر خورشید است، مادر نوری آن. رحمت. شاگردی ما مبارک باشد. کنیم با نبیره ها تبریک میکنم می؟ Ты, бабуля, просто класс, супер бабушка у нас. Поздравляем с днем рождения, пожелать хотим тотчас. Береги себя, родная, сил, здоровья, красоты. Ведь в душе ты молодая, так пусть сбудутся мечты. Рахмат. یعنی کلین ها یک قطار شا بیان کنید؟ کلین ها خزغارانه به حسو کلین ها آمده همون دوره؟ کلین نزدیکتر ریسیم کنید؟ السلام علیکم مهمانان عزیز خوش و تباران. اما تو خوش آمده. من امروز خونی منبر، من امروز ما زادروزی بیملا ما جشن گرفته ایستاده ایم و بیملا عمری دراز، صحت، سلامتی الهی همیشه سری منبر ساق سلامت کردم و مکن خیلی خورشید پیش شده نه خدا هم زندگونی کرده گرده صد بادر الهی. رحمت مرحمت.
پس جان و دل فدایی یک مدعای مادر فتح و شارت دستی دعای مادر. السلام علیکم مهمانای عزیز، خوش آمدید همتون به درگاه مولا مکم و بیملا جان. داریم امروز زادروزتون مبارک شود. باز خیصت بهار را بینید. خود مولا مکم که خوش پیر شوید یادتونم سری ماهان به صبح سلامت گشته دعاگوی نبیره های فرزندتون شوید. شما برای همش رحمت که اما خبر گفته نیست ارزان. نه چی سوز که تعریف کنم نمیتونم رحمتی کنم شما. رحمت سلامت باشن. بگذار در هر یک خاندان الان خیلی مهمان شده. اشک شادی را رسانیم. اشک بد را هیچ کدام خاندان نبینم. فقط رسای خرسندی باشد. کنی سیوم کلیم مولا مرحمت. مادرم جان و دلم به تو حیات را چا کنم. همه مهرم با توی و من دیگران را چا کنم. بیملا جانی عزیز 100 ساله شوید 120 ساله شوید به سری ما سخت سلامت همه وقت هم خیلی پرفیض و خانه آباد شده فخری ما آمده گرده الهی ملامکم که سر بد را آمده گرده دعاگوی نورو باشه رحمت. السلام علیکم. سلام علیکم. حاضر عرض خدمت قریب یک نیم ساعت شد که تبریک میکنیم. شما رو جنگ میزنیم نیستم گفتم همینجا بودید تو. امروز روزی خورسندی انامی امجان نازنینی ما. امروز من چندمین سال است که عقد نکاح بسته. چند سال شد؟ 40 سال. انا 40 سال. خدا کند که باز انامی 50 بهاری دیگر عقد نکاح را بینیم. 120 سال شوید هر دیوتان. انامی فرزندان و وظیفه که یک رستوران کلان سمرقند و انام خیلی بزم جمشیدی کلان تشکیل کنن و شما زیبی انامو در سرخان شده، زیبی تویخانه شده، فقط در سر فرزندها دعا گفته کرده. میدونیم که یکی از معلم، یکی از استادان نامی دهه عزیزمان. البته حاضر میخواهیم پیش از همه از زبان خودشان یک تا شرکت تبریک کنیم اما جانی نازنین ما. مرحبا. تقدر تبریک کنه بعد من ناموسا میگم. هم تنظیم نشنکنم بسیار بعد میگم. من میدونم خیلی محبت خیلی شبای زیبا است. البته فرمودن از نام شخصا عدس کلامک برای امجانی نازنینم میارزد گفتن اگر تیرم به سر بارد تو را من دوست میدارم، اگر چرخم بیازارد تو را من دوست میدارم. قسم بر کاش و ابرویت، قسم بر شعله رویت، قسم بر چشم خمارت تو را من دوست میدارم. از تحت دلی شما برآمد می؟ البته امروز روز خورسندی است. کریم پاشای خوردی ماندانه کجا گرفتید؟ مرحبا. کریم پاشای خوردی خدمتکار انامی خاندان هر بار از چای‌های گرم و خنکی انامی امجانی من خبرگیره کشان. مرحبا. السلام علیکم. من کتاب هستم. بیملا جان وقتی ما ساخت سلامت کرده جای بیم و بیشیده گشته شما رو رحمت مبارک باشد. سلامت باشد. زادروز مبارک. البته یک تا از مهمانان نیت‌های نیک رو میشنویم. بعد از آن البته امروز بازم را دوام میدهیم. کنی دست داریم کنی کی تبریک میکند همه همین خلق اوهالیکبا بلندگویک را درست کنیم. اگر خیلی که یک آبی زیلال داریم که زبان هر یک ساکن اوهالیک برو و روان است. یک تا سخنهای نیک را شنویم. مرحبا. باز یک بار دیگر همتون السلام علیکم. خوش آمدید. من این درگاهی زیبایی که من درگاهی پرفیضی اکم من ینگم نام بخش آمده. من از نام خودم از نام اویلم ینگا جان ما تبریک میکنم. اکم بودی کوشه پیر شوم چی آرزوی نیت دارم در دلشون آرزوی نیتشون برسم. همین 4 فرزند همینا من از خفای 4 فرزند این حیات و این حیاتی عبدالحلیم بابا بود. من با گشته عبدالحلیم بابا اومد، من با سیده بانو اومد. همین حیات و اپشتی من همین خفای همین فرزندای ما
اقفای فرزندای اکیمان با همین حیات با فیض اومد با نور اومد من همین فیض ریسک برکت دادی من به حد آدمی سیر برکت بودم مادرم دست خوندار آدمی مهمان دوست بودم من همون مهمان دوستی همینویم برکت های پدرم و من همین فرزندک های اکم جیانک های خودم با میخواهم همین فرزندک های اکی منم سنگار اکم صاحب نیوره ایوره شوان الهیم همین خیل روزهای نقص جیانای من بایم هم یکاشون و هم خیلی روزهای نقص تقدیر گردوند اپشتی فرزندکاشون اینایم سربلند شوند همین فخر کده گوان که من همین چیزا اجیانکا و من اینو مونده که من این فرزندکا اینو هم موشنا من نفت میبینم همینو با فخر گوان که من حلیم و فستم و این نوبردار این فامیلیا این جدو مسئولیت بسه دارد لیکن همین جیانای من همین حلیم و گفتگی فامیلیا با هم یکاشون می ارزد من دابان دیهنده هاشون با حلیم و ادشکل و بگذاشتگی این فخر اولادی ما هم یکاتون خوش آمده من اکم کتی هنگا میلیم خوشا پیر شوند همه وقت روز نقص همینو با من همراه شما در زخونی همینو با باشیم باز تبریک یک بار دیگه رحمت دتا خرسک زنیم در حقیقت اسوتی تو گل بالای گل باشد از کوچه و هر طرف میمون ها قطار باشد السلام علیکم یارو دوستان عزیز من امروز زادروزی خدای من با اومده نوری دیده تاجی سر میبیم الهی همین خدای من حلیم افکتی قوشت تیر شوم تیری بدولت شوم الهی حضوری نیورایی و ایورایی چیورایی و بیگونه های بینم الهی صد بدرایم مونا و تکلیف کدیم رحمت تکلیف کدگیم شنبا onani tarichi u mehri boshqacha tursa ham ki hatto tuqson yoshgacha ona bor dunyoda yashash boshqacha do'stoni aziz mana imroz xudoyman xudonay oytiyman tavallud doram man zilkoyt va umri daroz sog' salomati rahmatam khel farzandoy yakabishumba mana همه خیلی نه سربیه کردیم که دیلی مهم کور من دخترم راهی دور بگو بایی نمیکنم زیق نمیشم چون که رحمت دومتو با همه خیلی حرمت میکنن زلفیتی با این اصلا الهی عمرتون دراز شود حضوری خلوتی نیوروهای بینه ساق سلامت معلم کتی خوشه پیش شوه و فقط روزای نزاق ما مهم همجه ساله باشه همیشه با لبی پرخنده باشه نبینه درد و داغ زندگی را همیشه با 100 سال دیگر زنده باشه السلام علیکم مهمانان عزیز اولا بار خوش آمدید به درگاه خاله جان عزیز من شما را با روزی زادروزتان تبریک مبارکباد نموده و شما اولا بار صحت و سلامتی عمری درازی بر دوام و خوشی های تمام عالم را تمنا دارم خاله جان مهربانم الهی 100 ساله باشد شما برای من همچون مادر جای مادر جانم را معلوم نکرده از احوال ما خبر گرفته شما تاج سری ما اما وقت ساق سلامت باشه سرام و باز روزتان مبارک باشد بویی آنایم میکند یادی امکو هم اما جانم میکند خورشید صفت و بسا جهانگیر شود 100 ساله شود و پس از آن پیر شود اما جانی عزیز و مهربان شما از صمیم قلبم تبریک میکنم شما برای ما هم بجای آنها یگانه اما جانم است سری هم یکم به ساق سلامت کرده رحمت تا خرسک زنیم البته امروز روز مبارک امروز
خیلی که میکروفونی ما کارش رو از عهده‌اش بلند برآمده ولی کسی گیره دارم بگذارم همیشه لمحه اشکی شادی باشد اشکی خرسندی باشد خاندان‌ها با فقط روز خرسندی سرود براید حاضر در اینجا ما یک شیرینی را تیار کردگی البته اما جان همراهی امک جان یک جای شیرینی را میبریم کارت ها تیار باشد اگر نزد شما نزدیکتر بیارید مرحبا کارت ها تیار می مبارک باشه اکنون یک نیت کرده همه شبهاش خاموش میکنیم بگذار 126 ساله شوید و بعد از آن نوبت پیری رو گیرید مرحبا تا شبهاش خاموش کنیم مبارک باشه البته امروز روزی خرسندی را بار دیگر مبارکباد میگوییم اکنون از مردان سخنهای نیک را شنویم با عنوان تیار شدن سلطان ماها رمضان صمیمانه تبریک میگوییم بگذار خداوند عزیز دانسته ندانسته گناههای کرده هر یکی ما را بخشد و فقط روزهای خرسندی و نمخیر دیده و دیده رسیدن نصیب کند اگر امروز علمین زادروز مبارک آمدی روزه و رمضان را به هر یک شما مبارکباد میگوییم السلام علیکم پدرهای عزیز همه نزدیکانی ما در حقیقت یک در علبه ما بسیار هم سخنهای نکو کردیم به افتخاری امکجانی عزیز به افتخاری امکجان باید که سخنهای نیک شما را شنویم در زربرکان تاریخ شهنان هر یک لحظه های شمایان را مهر سازیم که در این دنیا هر یکی ما غنیمت هستیم بگذار این خاطره ها ابدی ماند و هر بار همون نیاگان ما از پشت ما بیند آن لحظه های زیبایی ما را از کلان سالان میشنویم تبریک میگیم امروز ایمین را زیرم صد بدریان کوچه پیش آنوزری فرزند نوارای بینش رحمت کلان شما خدا با من امروز خدا خوره روزی تولدشان بودن و بیرون به یک گپای خوشی شد ما همون گپای و سخنهای با همراه باشیم من اینجا از نام اویلم از نام خیشتوارها خدا خوره تبریک میکنیم صد دادریم معلوم که کوشه پیشوان من چندین فردنده و چندین نیبره های حضور حلوات سبینن جلوی دفتری همینا خواب باشن bayrak bardori hamina bosanu huzuri hamina dat توی تماشا ببینن هم وقت سلامتی میخوایم عدس مالک خوش پیشم السلام علیکم کیش تورو من امروز شبنشیانم باز خواهرم روزی زادروز است من خواهرم با اولا عمری دراز رزق فراز میطلبم الهیم خواهرم صد بدران حضور نبره ابروی بینم
felek burkini Meyri Kur'an varsa Haysi sedam turşine Yavaş şah varsa Haysi Kur'an varsa Nafayda varsa Haysi çemen varsa İnsanım kimlesi var yavrusu Hele kız boy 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 Hele kız boy boy Hele kız boy var hoy Hele kız boy Olmaçıge ben kadar Keyir berka Ki çamın sağda Olsa gelmede şah Dağlas neyler kızım Boyni ağlama Yine bakın insanım Kimle sever yarısı Kara kız boy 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 Kara kız boy boy Kara kız boy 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 Kara kız boy boy Gel insanım kimli sever yalnızım Kara kız boy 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 Kara kız boy boy Kara kız boy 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 Kara kız boy boy
من بیننده های عزیزی ما تماشابینان شبکه شهنام، این بودن یک لحظه بسیار هم خرسندی، این بودن یک لحظه زیبا و فراغتی، در حقیقت پر از سورپرایز ها، پر از احساسات، پر از اشک شادی که پیشکش شما کردیم. البته دلی کسی را شاد کردن و زیارت کعبه الله برابر است. امروز در خانواده عدس قلمک مهمان شدیم. در این خاندان یک کیفیت اعلی، یک کیفیت بهارانه، یک روز زادروز را نوار گفته پیشکش شما کردیم و با زرورقان آن کتاب شهنام مهر کردیم. بگذار در هر یک خاندان مانند امروز فقط روزهای خرسندی باشد و همیشه چرخ آینه نیروگین در تمام روی دنیا که باشه، در کجای روی دنیا که باشد، همراه شما دیده به دیده رسیدن، صحت سلامت خود را احتیاط کردن نصیب کند. امروز ما طریق این ویدیورولیک همراه شما دیده به دیده رسیدیم. البته مانند هر روز و هر وقت با ما باشید، با شبکه شهنام صحتمند باشد. جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روز فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روز فیروز شما. شادند از آن که روز فیروز شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست، این روزی نگویتان مبارک مبارک. دل شادیم از غم همه آزادیم، مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم. تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم، تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم. صد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست، این روز نگویتان مبارک مبارک. خوشبختی زمان باشه، ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه. در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه، در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه. امروز که روزی جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روزی فیروزی شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روزی فیروزی شما. شادند از آن که روزی فیروزی شما. ای مادری زارم، سخن سر میکنی یا نه؟
بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه آیا ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه آیا ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه این شب آمدی خوابم سرم رو سیله کردی تو این شب آمدی خوابم سرم رو سیله کردی زیدی داری تو ما شدم تو باور میکنی یا نه زیدی داری تو ما شدم